The Taliban announced on Tuesday the formation of Afghanistan's caretaker government, with Mullah Hassan Akhund appointed as the acting prime minister. Xinhua has spoken to residents in Kabul about their expectations for the government. همین روحیه دادن و انگیزه دادن به ارتباط آینده با امید، آینده شکوفا، آینده مترقی و ارتباط با جوانان هست که جوانان را باورمند بسازن و همچنان تمام ملت با استفاده از نظریه پروفسورای اقتصاد و دکترای اقتصاد، کسایی که دکتر هستند در اقتصاد، کسایی که پروفسور هستند در اقتصاد، با استفاده از رأی و نظر از اونا، با استفاده از برنامه‌های از اونا شغل ایجاد بکنن، امید ایجاد بکنن به نسل جوان و به صورت کل به تمام مردم افغانستان. حکومت نو والا تعیین شده خوب است دیگه، ما ازش راضی هستیم. بسیار دوزی و چیزا از شهر ما گم شده، در کوچه مدر آمدی دوزا استادت میکردک، لچت میکردک، کاروبار میکردیم، میرفتیم شب و از پیش ما درها چور میکردن. حکومت فعلا که است ما بسیار راضی هستیم از این حکومت. امنیت خوب برای ما گرفتین، تعیین کردین، خوب امنیت میگیرن. یک می کاروبار ما خراب است، یک چیز کنن اقتصاد می دولت بالا کنن، کاروبار ما جور شود. ما راضی هستیم ازشان، یا این حکومت یا حکومت باشه با ما فرق نمیکنه. مقصد یک چیزی باشه که ما کاروبار ما هم پیسه 4 دانه نان خود پیدا کنیم، بس خلاص ما راضی هستیم از